ईरान के सदर मसूद पज़ेश्कियान ने इजराइल को खबरदार किया है कि इजराइल अपनी सफाकाना जाहिरियत पर पछताएगा। اطمئنان للعالم وطمأنة العالم أنها تواصل في الدفاع عن كل سيادة البلاد وكل تراب ستقوم بخطوة صارمة. لأن هنا أنا أقول للشعب الإيراني الغيور: احفظوا وحدتكم، حافظوا على وحدتكم ولا تكترثوا بالشائعات والأخبار غير الصحيحة التي تروج لها الحرب الإعلامية للعدو. فإننا علينا أن نوظف الأرضية لتوفير رد صارم من البلاد. وكذلك أطمئن الشعب أن الجمهورية الإسلامية الإيرانية تكرس كل جهودها في خدمة هذا الشعب العظيم وإيجاد أي خلل في الحياة العامة للشعب لن يسكت. اليوم الشعب الإيراني يحتاج إلى الاعتماد والتوثيق فيما بينه والوحدة والوئام، وبحول الله سبحانه وتعالى بمثل هذه المعنويات سنقدم ردا عاقلا وصارما للكيان المحتل والكيان الذي اليوم هو أكثر من أي وقت آخر منفورا. به تهران و شهرهای دیگر از کشور بودیم که منجر به شهادت تعدادی از کودکان و زنان، جمعی از شهروندان بیگناه، فرماندهان نظامی و دانشمندان هسته‌ای شد. این اقدام سبعانه که برخلاف همه تعهدات بین المللی بود و پاسخ مشروع و قدرتمند جمهوری اسلامی ایران دشمن را از اقدام احمقانه خود پشیمان خواهد کرد. به فرموده امام و بزرگوار ما هر پرچمی از دست سرداری بیفتد، دست توانای سردار دیگری آن را برداشته و به میدان می آید. جمهوری اسلامی ایران همان اندازه که برای صلح و آرامش در جهان و منطقه همه تلاش خود را به کار بست و آمادگی کامل خود را برای گفتگوهای طولانی و اطمینان آفرینی برای جهان در جهت صلح طلبی اثبات کرد، در پاسخ به تجاوز و دفاع مشروع از تمامیت کشور نیز قاطعانه اقدام خواهد کرد. من در اینجا از ملت شریف و غیور ایران میخواهم با حفظ وحدت و یکپارچگی و همدلی خود و پرهیز از توجه به شایعات و اخبار نادرستی که در جنگ روانی دشمن ایجاد خواهد شد و همراهی و اعتماد به مسئولان زمینه عبور هرچه قدرتمندانه تر از این شرایط را برای کشور فراهم سازند. همچنین این اطمینان را به مردم میدهم که دولت ईरान के सदर मसूद पज़ेश्कियान ने इजराइल को खबरदार किया है कि इजराइल अपनी सफाकाना जाहिरियत पर पछताएगा। اطمئنان للعالم وطمأنة العالم أنها تواصل في الدفاع عن كل سيادة البلاد وكل تراب ستقوم بخطوة صارمة. لأن هنا أنا أقول للشعب الإيراني الغيور: احفظوا وحدتكم، حافظوا على وحدتكم ولا تكترثوا بالشائعات والأخبار غير الصحيحة التي تروج لها الحرب الإعلامية للعدو. فإننا علينا أن نوظف الأرضية لتوفير رد صارم من البلاد. وكذلك أطمئن الشعب أن الجمهورية الإسلامية الإيرانية تكرس كل جهودها في خدمة هذا الشعب العظيم وإيجاد أي خلل في الحياة العامة للشعب لن يسكت. اليوم الشعب الإيراني يحتاج إلى الاعتماد والتوثيق فيما بينه والوحدة والوئام، وبحول الله سبحانه وتعالى بمثل هذه المعنويات سنقدم ردا عاقلا وصارما للكيان المحتل والكيان الذي اليوم هو أكثر من أي وقت آخر منفورا. به تهران و شهرهای دیگر از کشور بودیم که منجر به شهادت تعدادی از کودکان و زنان، جمعی از شهروندان بیگناه، فرماندهان نظامی و دانشمندان هسته‌ای شد. این اقدام سبعانه که برخلاف همه تعهدات بین المللی بود و پاسخ مشروع و قدرتمند جمهوری اسلامی ایران دشمن را از اقدام احمقانه خود پشیمان خواهد کرد. به فرموده امام و بزرگوار ما هر پرچمی از دست سرداری بیفتد، دست توانای سردار دیگری آن را برداشته و به میدان می آید.
جمهوری اسلامی ایران همان اندازه که برای صلح و آرامش در جهان و منطقه همه تلاش خود را به کار بست و آمادگی کامل خود را برای گفتگوهای طولانی و اطمینان آفرینی برای جهان در جهت صلح طلبی اثبات کرد، در پاسخ به تجاوز و دفاع مشروع از تمامیت کشور نیز قاطعانه اقدام خواهد کرد. من در اینجا از ملت شریف و غیور ایران میخواهم با حفظ وحدت و یکپارچگی و همدلی خود و پرهیز از توجه به شایعات و اخبار نادرستی که در جنگ روانی دشمن ایجاد خواهد شد و همراهی و اعتماد به مسئولان زمینه عبور هرچه قدرتمندانه تر از این شرایط را برای کشور فراهم سازند. همچنین این اطمینان را به مردم میدهم که دولت ईरान के सदर मसूद पज़ेश्कियान ने इजराइल को खबरदार किया है कि इजराइल अपनी सफाकाना जाहिरियत पर पछताएगा। اطمئنان للعالم وطمأنة العالم أنها تواصل في الدفاع عن كل سيادة البلاد وكل تراب ستقوم بخطوة صارمة. لأن هنا أنا أقول للشعب الإيراني الغيور: احفظوا وحدتكم، حافظوا على وحدتكم ولا تكترثوا بالشائعات والأخبار غير الصحيحة التي تروج لها الحرب الإعلامية للعدو. فإننا علينا أن نوظف الأرضية لتوفير رد صارم من البلاد. وكذلك أطمئن الشعب أن الجمهورية الإسلامية الإيرانية تكرس كل جهودها في خدمة هذا الشعب العظيم وإيجاد أي خلل في الحياة العامة للشعب لن يكون. اليوم الشعب الإيراني يحتاج إلى الاعتماد والتوثيق فيما بينه والوحدة والوئام، وبحول الله سبحانه وتعالى بمثل هذه المعنويات سنقدم ردا عاقلا وصارما للكيان المحتل والكيان الذي اليوم هو أكثر من أي وقت آخر منفورا. به تهران و شهرهای دیگر از کشور بودیم که منجر به شهادت تعدادی از کودکان و زنان، جمعی از شهروندان بیگناه، فرماندهان نظامی و دانشمندان هسته‌ای شد. این اقدام سبعانه که برخلاف همه تعهدات بین المللی بود و پاسخ مشروع و قدرتمند جمهوری اسلامی ایران دشمن را از اقدام احمقانه خود پشیمان خواهد کرد. به فرموده امام و بزرگوار ما هر پرچمی از دست سرداری بیفتد، دست توانای سردار دیگری آن را برداشته و به میدان می آید. جمهوری اسلامی ایران همان اندازه که برای صلح و آرامش در جهان و منطقه همه تلاش خود را به کار بست و آمادگی کامل خود را برای گفتگوهای طولانی و اطمینان آفرینی برای جهان در جهت صلح طلبی اثبات کرد، در پاسخ به تجاوز و دفاع مشروع از تمامیت کشور نیز قاطعانه اقدام خواهد کرد. من در اینجا از ملت شریف و غیور ایران میخواهم با حفظ وحدت و یکپارچگی و همدلی خود و پرهیز از توجه به شایعات و اخبار نادرستی که در جنگ روانی دشمن ایجاد خواهد شد و همراهی و اعتماد به مسئولان زمینه عبور هرچه قدرتمندانه تر از این شرایط را برای کشور فراهم سازند. همچنین این اطمینان را به مردم میدهم که دولت